سلام و درود مجدد دوستان. میپردازیم به ادامه قسمت های اوردر بلاک. در این قسمت میپردازیم به اوردر بلاک تغییر دهنده. زمانی که قیمت در یک روند صعودی برای مثال برای ما قرار داره، وقتی که یک سقف رو BOS میکنه، در برگشت قیمت و اصلاح قیمت که به اون میتیگیت کردن یک روند صعودی خواهیم گفت، وقتی قیمت به یک اصلاح میپردازه، زمانی که قیمت میتونه با یک تغییر ساختار مجدد در جهت روند یک سقف رو BOS کنه. این آخرین سقفی بوده که داشتیم و این آخرین کف برای ما بوده که BOS شده. بعد از BOS کردن این سقف برای ما، قیمت میتونه با برگشت به این اوردر بلاک که برای ما یک اوردر بلاک تغییر دهنده هست، به این خاطر که تونسته یک سقف رو برای ما در جهت روند صعودی BOS بکنه، میتونه با اصلاح قیمت به این اوردر بلاک به ادامه روند صعودی خودش برای BOS کردن سقف اصلی ما که در جهت یک روند صعودی بوده به ادامه ساختار خودش ادامه بده. اگر بخوایم بهتر این رو رسم بکنیم، قیمت بعد از BOS کردن این سقف، این آخرین سقفی بوده که از خودش برای ما به جای گذاشته و اینجا برای ما اوردر بلاک منشأ محسوب می شده که قیمت قبل از رسیدن به اوردر بلاک منشأ تونسته بعد از اینکه آخرین کف خودش رو در یک ساختار داخلی BOS کنه، مجدد تونسته آخرین سقف خودش رو BOS کنه و برای ما این اوردر بلاک یک اوردر بلاک تغییر دهنده خواهد بود و قیمت با برخورد به اون میتونه به ادامه مسیر صعودی خودش بپردازه. ما میتونیم با گذاشتن اوردر روی این اوردر بلاک تغییر دهنده استاپ زیر خود محدوده‌ای که آخرین کفی که داشته و تیپی آخرین جایی که برای ما BOS بوده، سقفی بوده که قرار بوده BOS بشه رو تشکیل خواهد داد و این به عنوان یک اوردر بلاک تغییر دهنده برای ما محسوب خواهد شد. اگر بخوایم همین مثال رو در یک روند نزولی برای اون شماتیک رسم بکنیم، زمانی که قیمت میتونه آخرین کف خودش رو BOS بکنه، در اصلاح قیمت به سمت اوردر بلاک منشأ و اون لگی که به صورت نزولی برای ما به جای گذاشته در جهت ساختار، وقتی اصلاحی رو به سمت منشأ قیمت سپری میکنه، زمانی که قیمت میتونه آخرین سقف خودش رو BOS کنه و در اصلاح قیمت برای ساختار داخلی به اوردر بلاک منشأ ساختار داخلی خودش برسه و اون رو بتونه اون کف رو بتونه BOS کنه، زمانی که قیمت با BOS این کف برای ما یک کندل تشکیل میده، قیمت در برگشت قیمت در جهت روند نزولی ما میتونه با برگشت به اوردر بلاک تغییر دهنده به ادامه مسیر نزولی خودش برای شکسته شدن آخرین سقف در جهت ساختار و استراکچر برای ما مسیر نزولی خودش رو ادامه بده. همونطور که مشاهده میکنیم، قیمت با شکسته شدن این کف برای ما یک BOS تشکیل داده. اینجا برای ما اوردر بلاک منشأ محسوب میشه. قیمت از رسیدن به اوردر بلاک منشأ ناکام مونده. بعد از شکسته شدن این سقف در جهت ساختار داخلی، قیمت نتونسته آخرین کف خودش رو نگه داره به عنوان آخرین سنگر بایرها و با شکسته شدن و BOS شدن این کف در جهت ساختار و استراکچر اصلی ما میتونه با برگشت به اوردر بلاک تغییر دهنده برای ما ادامه مسیر نزولی رو به جای بگذاره و ما میتونیم با برخورد به این اوردر بلاک تغییر دهنده و استاپ به محدوده پشت خود این محدوده به تیپی آخرین جایی که قیمت از خودش به جای گذاشته میتونیم وارد قیمت بشیم و این یک تعریف از اوردر بلاک تغییر دهنده برای ما محسوب خواهد شد. قیمت با BOS کردن آخرین سقف خودش برای ما یک اوردر بلاک منشأ رو به جای میگذاره و در اصلاح قیمت با نقدینگی هایی که زیر نرسیده به اوردر بلاک منشأ به جای میگذاره از خودش، قیمت با برخورد به اوردر بلاک منشأ
به ادامه مسیر صعودی خودش میپردازه و با شکسته شدن این سقف هستش که برای ما یک اوردر بلاک منشأ جدید در این بلاک تشکیل میده برای ما. قبل از اینکه این سقف بخواد به عنوان BOS و منشأ حرکت اصلی قیمت برای ما شکسته بشه، ما مشاهده میکنیم که قیمت تونسته بعد از این اصلاح تک کندلی که داشته با نگه داشته شدن 3 کندل به زیر اون برای ما یک BOS رو اینجا تشکیل بده. و با شکسته شدن این سقف هم برای ما یک اوردر بلاک تغییر دهنده تشکیل شده و همچنین برای ما یک BOS به صورت همزمان در جهت استراکچر تشکیل شده که قیمت با برخورد به اوردر بلاک منشئی که از قضا برای ما یک اوردر بلاک تغییر دهنده هم هستش با اون برخورد کرده و تونسته به ادامه مسیر صعودی خودش بپردازه و برای ما ابتدای این بلاک به استاپ پشت این محدوده و آخرین سقفی که قیمت برای خودش به جای گذاشته میتونه تیپی ما به حساب بیاد. ولی در جلسات ورود حتما به اون خواهیم پرداخت که ما باید با چه ریواردی وارد قیمت بشیم تا بتونیم یک پوزیشن مناسب رو به همراه داشته باشیم. برای مثال یک ریوارد 2 رو ما میتونیم از این روند صعودی که در جهت ساختار و استراکچر هست رو بتونیم به دست بیاریم و برای ما تارگت خودش رو تکمیل بکنه. دوستان کم کم با رسیدن به جلسات اوردر بلاک که یکی از مهمترین مباحث ما در این دوره آموزشی هستش، ما در جلسات لایف تریدی که روزهای چهارشنبه در خدمت شما هستیم در کانال یوتیوب ویفاکس کالج میتونیم ورودهای خودمون رو بر اساس این استراتژی و ستاپ معاملاتی که روزهای چهارشنبه با اون معاملات خودمون رو سپری میکنیم در این جلسات آموزشی کاملا به اونها میپردازیم و تمام مواردی که در این جلسات آموزشی از اون استفاده میکنیم رو در لایف ترید هامون استفاده میکنیم و اون رو به کار میبریم و از شما هم میخوایم برای اینکه در لایف ترید ها با ما همراه باشید و بتونید نقاط ورود خودتون تشخیص بدید و به خاطر اینکه بتونید یک ریسک ریوارد مناسب رو پیدا کنید و روش صحیح معامله کردن و مدیریت معامله رو در سود انجام بدید، همراه ما در این جلسات آموزشی باشید تا بتونید به نحو احسن در لایف ها از اون استفاده کنید. در جلسه آینده میپردازیم به اوردر بلاک نگه دارنده و بعد از اون میپردازیم به آخرین جلسه از اوردر بلاک ها که اون رو میتونیم اوردر بلاک قاتل نامگذاری کنیم خواهیم پرداخت و بعد از اتمام جلسات اوردر بلاک وارد مبحث فرکتال میشیم که یکی از جذابترین مباحث ما خواهد بود و در اونجا به فرکتال بودن بازال و استفاده از مولتی تایپ فریم با شناخت فرکتال میتونیم تارگت های مناسبی رو برای ورودهای خودمون داشته باشیم و جهت اصلی بازار رو بر اساس مولتی تایم فریم بتونیم پیدا بکنیم. پس از این جلسات آموزشی که خدمتتون ارائه میدیم حتما استفاده کنید و به خوبی تمرینات زیادی رو داشته باشید تا بتونید همراه ما در لایف ترید ها ورودهای خودتون رو تنظیم کنید و متوجه این موضوع بشید که ما بر چه اساسی ورودهای خودمون رو انجام میدیم و بر چه مبنایی استاپ گذاری میکنیم و زمانی که معاملات ما استاپ پیشن دلیل ورود به معامله و استاپ خوردن معاملاتمون رو در صورتی که خدایی نکرده استاپ خوردیم بتونید متوجه بشید که اساس حرکت قیمت بر چه مبنایی بوده تا بتونید به صورت کاملتر از اونها استفاده کنید.